کلید تمرین 71. 1. معروفترین کتاب رازی حاوی نام دارد. 2. رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود. 3. الکل امروز مورد استعمال فراوان در پزشکی و صنعت دارد. 4. آرامگاه این پزشک و دانشمند بلند پایه در شهر ری است. 5. رازی به بغداد که در آن زمان مرکز علم بود رفت. 6. کیمیا این است، نه آنچه که تو در جستجوی آن هستی. 7. رازی به کیمیاگری علاقه بسیار پیدا کرد. 8. نزدیک به 1000 سال پیش رازی در شهر ری به دنیا آمد. 9. پزشک برای مداوای چشمهای رازی 500 سکه طلا از او گرفت. 10. رازی در پزشکی شهرت فراوان به دست آورد. 11. او ستاره شناسی و ریاضیات و بیشتر علوم زمان خود را یاد گرفت. 12. رازی گذشته از درمان بیماران در حدود 250 کتاب نوشته است. 13. کتاب‌های رازی را استادان بزرگ سالها تدریس کرده اند. 14. رازی بسیار دقیق و کنجکاو بود و به علم علاقه فراوان داشت. 15. در زمان او دانشمندان به کیمیاگری اشتغال داشتند.